سلام بچه ها، چطورید؟ محمد شالی هستم. خوش اومدیم به جلسه 13 هم از پکیج آنریل انجین 5 و بریم سراغ آموزش. قبلش لایک و کامنت یادتون نره، چنل رو سابسکرایب بکنید، زنگوله بغل سابسکرایب هم حتما فعال بکنید. برو بریم. خب بچه، این جلسه قراره در مورد پست پروسس صحبت بکنیم، یعنی این گزینه. ببینید اینجایی که میایم، اگه ما اینو کلا نداشته باشیم، شما این تب ویندو رو وقتی که بزنید میایم اینجا این لود رو میزنیم و UE4 کلاسیک رو میزنیم که برگرده به حالت آنریل انجین 4 که به نظر من خیلی صفحه بهتریه نسبت به صفحه خود در واقع تمپلیت خود آنریل 5، چون همه چی رو در دسترس ما داریم. و این سنم که در اختیارتون قرار دادم جلسه پیش، میخوام روی این تمرین بکنیم ببینیم مثلا چه جوریه. بچه‌ها پست پروسس چیه؟ اگر شما اصلا اینم نداشتید، دوست ندارید داشته باشید، اینجا خیلی راحت میتونید تو این قسمت در واقع اینجاها اینو پیدا بکنید که همینجوری بکشید بیاید داخل صحنه براتون ظاهر میشه. الان فکر میکنم رفته اینجاست. یه دونه مکعب خیلی ساده است و که بهتون میگم که چه کاربردی داره اصلا این مکعب و کجا قرار بدیم. من حذفش میکنم، میرم داخل صحنمون. قبلش من اینو میذارم رو حالت لیت که صفحه واقعیمون رو داشته باشیم و اینجا رو همین کلاسیک میذارم میمونه. یه دونه من خورشید میذارم. الان داخل صحنم هیچ چیزی ندارم بچه‌ها، اینجا من هیچی ندارم، فقط خود حجممه. من یه دونه نور خورشید میذارم، ببینید میذارم اینجا. خب الان ما یه نور خورشید داریم اینجا که داخل کارمون در واقع اینهاش. من این حالت زومش یکم در بیارم به این صورت. ببینید الان ما نور خورشید اینجا داریم، لومن هم روشنه. بریم ببینیم اینجا، ببینیم آیا بلوم هم روشنه یا نه. که اگه روشن بود ببینید خاموشه. در صورت من روشنش میکنم. خب میخوام ببین الان اینجا یه هایلایتی الان ما داریم اینجا که اصلا جالب نیستش. اینو میخوام تنظیم بکنیم ببینیم حالا چه جوری میشه. من پس الان یه نور خورشید گذاشتم، هیچ کار خاص دیگه ای نکردم. اینم میذارم رو موویبل که داشته باشیمش. و الان الان خورشیدم ما اینجا داریم. اینو میبرم داخل صحنمون، میذارم داخل صحنه باشه. اینو بردم داخل صحنه. بریم بچه‌ها، نور سانی که ما اینجا میذاریم خب الان یه تأثیری داخل صحنه داره دیگه و یه هایلایت اینجا داره، آروم آروم صحنه روشن میشه و نور ثابتی نداره به اون صورت. ما میخوایم اینو در واقع سایه هاش هم اونقدر قوی نیست، ما میخوایم بیایم اینو در واقع چیکار بکنیم، یکم قوی ترش بکنیم و تأثیرشو بهتر بکنیم. نمیدونم باستاباش بهتر بشه نسبت به صحنه‌ای که داریم. حالا ما یه دونه اینجا پنجره داریم، پشت که اینا هیچی، همه بسته است. خب پس میام چیکار میکنیم؟ اول من این کفا رو همه رو یه متریال ساده بهشون بدم، ببینم از کدوم متریال استفاده شده. مثلا میتونم کفشو مثلا ببینید کفو مثلا یه متریال میدم، سریع برای من تغییر میکنه. یه متریال روشن میخوام، این البته خوبه که انعکاس داره، که حالا نمیخوام خیلی سفیدم باشه. اینا مثلا دیوارم مثلا همچین رنگی میدم، کفم مثلا همچین سفید باشه. اینا رو همه رو تست کنید چون این متریال خودشه دیگه. ببینید میاد اینجا این قسمت تیردی وقتی که میرید اینجا متریال خود این صحنه است که برای شما درست شده. حالا نیاد اینجور متریال بدید چون این اصلا هیچ کدوم درست نیستن، که کامل با متریال ما آشنا خواهیم شد جلسات بعدی. این هم میذاریم همینجا به نظرم بمونه. آره فکر میکنم که همینجوری خوبه.
من یه دونه دوربین داخل صحنه میذارم که فقط میخوام یه کادری رو ببندم. خب اینجا اینم بچه‌ها این فکر می‌کنم رفته اونور، نه درست. من یه دوربین داخل صحنه ها میذارم. دوربین چجوری میذاریم؟ میتونیم بیایم قسمت سینماتیک، اینجا یه دونه از این دوربینای سینماتیک میتونیم داشته باشیم که اینو میگیریم میکشیم تو صحنه که همچین صحنه‌ای در واقع به ما میده که حالا میتونیم داشته باشیمش. یا اگر هم دوست ندارید فعلا دوربین بذارید، چون دوربین یکم مبحثش طولانیه، بعد یه جلسه بهش اختصاص بدم و توضیح بدم دربارش. میایم اینجا صحنمون رو 2 تیکه میکنیم به این صورت. اینم اینجا میایم میذاریم رو حالت پرسپکتیو و خودمون اینجا یه دونه کادر رو اوکی میکنیم. نکنید یه همچین کادری میذاریم، زوم میکنیم. فقط میخوام یه کادری بسته بشه بچه ها، همین. نکنید همچین چیزی رو اینجا داشته باشیم. خب اینو یکم من کوچیکش میکنم، یه ذره میکشم این و دوباره زوم میکنم. اینو نکنید کادر بندی رو همینجا یاد بگیرید، خیلی خوبه. و میام اینجا اینم عالیت میکنم، میرم داخل صحنه. بریم بچه ها، الان ما اینجا صحنه‌ای داریم که در واقع روشنه. خب ما میخوایم این صحنه یه تم خوبی بگیره که بتونیم یه خروجی جالب ازش بگیریم. نور خورشید رو گذاشتیم، میایم پست پروسس رو به کار اضافه میکنیم. ببینید چه تغییری میکنه. نکنید الان اینجا رو یه حاله نور داریم میگه، کلا نورینا رو نکنید چجوریه. میایم بهش یه دونه پست پروسس اضافه میکنیم، همینجا یا اینجا میتونید سرچ بکنید مثلا پست، براتون میاد. اینو برام میذاریم روی این. خب نکته که هستش اینه که سعی کنید این مکعبی که اینجا داریم انقدی بزرگ بشه که اینجا اسکیلش هم میتونید تغییر بدید، انقدی بزرگ بشه که کل صحنه ما رو در بر بگیره، یعنی صحنه ما داخل این باشه. نکنید صحنه ما بره داخل این. میایم بعد اسکیلش رو زیاد میکنیم این ور اون ور که محاسبات نوری ما فقط داخل این باکس انجام بشه، دیگه کل سیستممون رو درگیر نکنه که آقا همه جا رو حساب بکن. نکنید خیلی راحت. حالا لازم نیست خیلی کیپ باشه ها، یعنی فیتش هم نکنید، یکم عقب‌تر بگیرید که همه چیز داشته باشیم. یکم من بالا، همین عالیه. حالا وارد صحنه میشیم و در واقع لیت رو میزنیم که صحنمون ظاهر بشه. بریم بچه‌ها، الان این هایلایت ها ما اینجا داریم میگه. خب این هایلایت ها رو میخوام از بین ببریم، نمیخوایم بیایم اینجا ادیت پراجکت ستینگ و بلوم رو سرچ بکنیم و تیکشو خاموش بکنیم. میایم اینجا پست پروسس و این مکعبی که اینجا هستش کلیک میکنیم، این گزینه رو میزنیم، این پنجره‌اش کلاپس آل همه بسته بشه. این الان دونه دونه بهتون توضیح میدم اونایی که مهمه. گزینه اول که ترانسفورمه که برای جابجایی این مکعب است، در واقع پست پروسسه. گزینه بعدی لنزه، ببین مثل لنز حالا خود دوربین که یه سری تنظیمات داره که حالا باش کار نداریم. یه دونه اینجا گزینه داره به نام بلوم، همون بلومی که اونجا داریم. تیکش رو روشن میکنیم. بذار برم داخل صحنه. ببینید الان اینا حاله ها رو میبینید. بلوم روش کلیک میکنم، روی این اینتنسیتیش هم کلیک میکنم و از استاندارد حالا بذارید حالا استاندارد بمونه. اینو من میتونم زیاد و کمش کنم. زیاد کنم این خیلی بیش از حد میشه، کلا صفرش میکنم. اون حالت هایلایتی که اینجا داشتیم کامل از بین رفتش. خب و این از این گزینه. اینجا دیگه کار خاصی نداریم. اگه کار داشتیم یعنی در واقع قرار بود کاری روش انجام بدیم، حتما بهش میرسیم. اما یه گزینه دیگه این که اینجا داریم توی لنز، بذارید من اینجا ببینم. آره اینا که هیچی نیستش، فقط اکسپوژره که شما اینجا میتونید متدشو میتونید روی اتوماتیک بذارید. نکنید اتوماتیک وقتی که شما میذاری بچه‌ها چه اتفاقی میفته؟ شما وقتی که میری بیرون
خب میایید داخل، نکنید آروم آروم صحنه روشن میشه. اینو شما میتونید دستی کنید، بذارید رو منوال و شدتشو خودتون دستی زیاد بکنید. نکنید مثلا دستی بذارید 15، ببینید 16 یا مثلا 15 و نیم، اینجوری بشه. این خیلی بهتر. الان خب بریم بیرون و بعد بیایم داخل، دیگه صحنه یه دفعه خاموش و روشن در واقع نمیشه، یعنی آروم آروم دیگه روشن میشه، همون میمونه. این نکته خیلی مهمه که توی صحنه‌های داخلی، مثلا شما یه صحنه دارید فقط داخلیه و شما در واقع قرار نیست بیرون در واقع خارجی رو رندر بگیرید، میایم از این گزینه استفاده میکنیم که فقط نور داخل تنظیم بشه. ما اصلا با بیرون هیچ کاری نداریم، نور اصلا سوخته باشه اصلا ما هیچ کاری نداریم، داخل برامون مهمه. اما اگر هم بیرون برامون مهمه هم داخل، بهتون میگم که الان اینجا میتونید در واقع تو این دوتا گزینه تنظیم کنید اینو، که من توی ورکشاپ بهتون میگم که به چه دردی میخوره. تو ورکشاپ هایی که در واقع هم بیرون هم خارج در واقع میتونیم اینو تنظیم بکنیم. اینجا الان توی رندر داخلی زیاد به دردمون نمیخوره، چون فقط رندر داخلی قرار مدیریت و رندرش کنیم. پس ما اینجا دیگه کاری نداریم، اینو میبندیم، لنز رو میبندیم، میریم داخل کالر گریدینگ. خب این واسه ما چیکار میکنه؟ میاد رنگو سرد و گرمش میکنه. نکنید عین دید مثلا داخل فتوشاپ میایید پست برو میکنید رندرتون رو، این دقیقا همونه. یا میتونید بیا اینجا تمپرچرش رو درست بکنید، مثلا میذارید مثلا 4500 گرم شد، میذارید 6000 پایین 5000 گرم میشه، بالای 5000 سرد میشه. خود 5000 هم که فکر میکنم که یه چیز متوسط باشه، 6000 فکر میکنم، آره مثلا 7000 بذاریم، ناگهان سردتر شد صحنمون. پس ما این گزینه رو میتونیم داشته باشیم. من یه متریال رفلکشن به این بدم که یکم رفلکت داشته باشه. اینجا یه ذره تکون میدیم، اگه اعمال نشد یکم صحنه رو تکون بدید براتون اعمال میشه کاملا. ببینم اینجا ما البته متریالش خیلی خوب نیست. ببینیم بچه‌ها متریال چه تأثیری رو صحنه میذاره. اصلا صحنه رو میتونه خاموش روشن بکنه کاملا، یعنی یه تأثیر خیلی زیادی میتونه داشته باشه. همین فکر میکنم خوب باشه. البته صحنه ما الان گرم شد، خب ما میتونیم خیلی راحت بیایم اینجا مثلا بزنیم رو 8000، صحنه‌مون سردتر میشه. یا میتونیم اینجوری دستینو تنظیمش بکنیم که حالا من نمیخوام خیلی تأثیرشو داخل صحنه‌مون ببینیم، چون این متریالا زیاد جالبم نیستن. تو این قسمت هم بچه‌ها یه سری متریال داریم، استارت کانتنت، یه سری متریال خود آماده خود در واقع آنریله که میتونید ازش استفاده بکنید، که اینا هم اونقدر زیاد جالب نیست. مثلا یه پارکت میدیم به کار، چون صحنه‌مون زیاد، آره همین کار همین عالیه، همین میزه بمونه. نکنید الان صحنه ما تاریکه، میایم اینجا دوباره تو لنز و اکسپوژر، اینجا مثلا میذاریم 17، مید روشن شد 18، دیگه زیاد ازش استفاده نکنیم، مثلا 17 و نیم میان اوکی تره. اینو میبندیم. اینم که کامل توضیح دادم، اونایی که بچه‌ها استفاده میشه رو توضیح میدم. فعلا با اینا کاری نداریم. این قسمت گلوبال که فوق العاده مهمه، همون گلوبالی که داخل ادیت پراجکت بود اینجا داشتیم که لومن اینجا سرچ میکردیم. ببینید این دقیقا همونه. الان لومن ما روشنه ها. خب این به ما چی میگه؟ مثلا ما اومدیم تو این گزینه پروژکت ستینگ، اومدیم لومن خاموش کردیم. خب خیلی راحت میتونیم بیایم یه پست پروسس بذاریم و دستی خودمون اینجا فقط آقا بگیم هر اتفاقی که داخل این مکعب میفته لومن من روشن بشه، یعنی بیرون این اتفاق نیفته، لومن روشن نباشه، داخل این فقط لومن برای من کار بکنه. در واقع این مکعب فقط کارش اینه هر اتفاقی که داخل این
مکعب میفته تأثیر شما میبینیم. اینجا میتونید تنظیم بکنیم. اگه من خب این هر چیز زیاد بکنم فقط داخل این برای من اتفاق میفته. مثلا الان لومن دیگه کاملا روشنه، اصلا لازمی دیگه اینجا هم روشن بکنیم، ولی خب من روشن میکنم که یه سری تنظیمات داره توی یعنی تنظیمات اصلی خود لومن اینجاست بیشترش، که میتونید کیفیت لومن رو ببرید بالا و ری تریسینگ رو ببرید بالا. این فاینال کوالیتی فوق العاده است. میتونید کیفیت نور پردازیتون رو بیشتر بکنید که من توضیح خواهم داد، که حالا بخش مختلف داره. ببینید مثلا رفلکشن اینا هم کامل متدش رو لومنه، حتی کوالیتی هم میتونید اینجا تنظیم بکنید. اینو من میبندم. این گزینه هم بچه‌ها بعضیاشو اصلا کلا دست نزنید یا فقط تمرین بکنید روشون، چون من خودم شخصا اصلا استفاده نمی کنم خیلی از این در واقع تنظیمات که بتونیم یه صحنه در واقع رئال تری داشته باشیم، چون بعضیا همه تنظیمات دوستان تغییر بدن که اصلا لازم نیستش. بچه الان صحنمون یه دونه من اسکایلایت میذارم اینجا که یکم صحنه یکم روشن‌تر بشه و میگم اسکایلایت میذارم اینجا که بیرونم میتونه روشن‌تر بشه. بیارمش بالا. الان این مکعب بذارید ببرم بیرون. ببینید چه اتفاقی افتاد. نکنید الان اینجا رو نگاه کنید، منم مکعب رو میبرم بیرون. نکنید اینجا اون بلومه فعال میشه. نکنید دیدید این هم بیاد داخلش، اون بلومه در واقع میره و تاثیرش ما دیگه داخل صحنه نمیبینیم. اینجا بچه‌ها حالا من فعلا میتونم حالا یه اشتیارایی بذارم که صحنه‌مون یه کوچولو روشن‌تر بشه. حالا اون اشتیارایی و چیزای دیگه رو بهتون میگم که چیه. اگه پست پارسیس اینجوری دوست ندارید هی بیاید بیرون انتخاب بکنید، خیلی راحت میتونید همینجا سرچ بکنید. مثلا بزنید پست پارسیس، اینجا براتون میاره. یه نم آسمون من برای این قرار میدم که همچین آسمون داشته باشیم، میگم صحنمون یکم واقعی تر باشه. پس پست پارسیس اینجا ما کلیک میکنیم. با این گزینه‌های دیگه‌اش هیچ کار دیگه ای نداریم و میذاریم فعلا بمونه، چون قراره اینا رو کامل توضیح بدیم. برای بچه‌ها که RTX دارن، بچه‌ها در واقع کارت گرافیکشون RTX، یعنی من الان این نور پردازی حالا زیاد جالب نیستش. اگه من بیام روی پس تریسینگ بذارم اینجا، برای من اینو رندر میکنه این صحنه رو، خب، و یه خروجی من میده. تنظیمات این کجاست و چی کار میتونیم بکنیم که این سریعتر برای ما یه تست رندری بگیره؟ خب پست پارسیس کلیک میکنیم، اینجا سرچ میکنیم چی؟ میزنیم پس، برای ما پس تریسینگ رو میاره. این دوتا رو کلیک میکنیم. این دوتا تنظیماتش هرچی بیشتر باشه خب 100% با کیفیت تر میشه اون رندرتون. مثلا اینو من میذارم 16، این هم مثلا کمش میکنم، فقط در حد یه تست رندر میخوام باشه، مثلا 32. خب ببینید یکم صحنه رو من یکم بزرگش کنم صحنه رو که بهتر مشخص باشه. الان اینجا رو ببینید بچه‌ها، مثلا اینو مثلا میذارم 35. ببینید سریع تست رندر خیلی کوچیک گرفت برای ما که آرام کیفیتش جالب نیست. هر چی بیشتر باشه خب 100% کیفیتمون رندر خب بیشتر هم هستش، که حالا کامل با این گزینه آشنا خواهیم شد واسه رندر نهاییمون. حالا اونایی که بچه‌ها RTX ندارن اصلا نگران نباشن، اصلا خودش هم الان نکنید. الان من اینو خاموشش هم بکنم تغییرات داریم، ولی حالا تو سایه ها بیشتر، حالا داخل نورم ما داریم، ولی اینو میتونیم تنظیم بکنیم و کیفیتش رو بریم بالاتر. و در واقع این که شما واسه کارفرما نمیتونید مثلا با ری تریسینگ بفرستید، که چون طرف ری تریسینگ نشه باشه ما چیکار کنه؟ 100% با همون لومن یا توی لیت پد براشون بفرستید دیگه، که
راحت تر بتونن کار بکنن. گفتم حالا این نکته رو بهتون بگم که داشته باشیم. و نکته بعدی بچه‌ها که نکته فوق العاده مهمیه، میایم داخل اینجا کالر گریدینگ میایم که برای ما چی کار میکنه بچه‌ها. اینجا که اومدیم صحنمون رو سرد و گرمش کردیم، اینجا میایم یه جوری ساتوریشن، کنتراست، نمیدونم گاما و گین صحنمون و چیزای دیگر یعنی بیشتر میکنیم. در واقع همون کاری که داخل فتوشاپ انجام میدادیم اینجا میتونیم انجام بدیم. ببینید من ساتوریشن رو داشته باشم میتونم ناکنین غلظت رنگ رو ببرم بالاتر. ببینید میتونم کامل سیاه‌سفیدش بکنم، میتونم رنگ داشته باشه. و اینجا هم حالا دونه دونه اینا رو میتونیم تنظیم بکنیم که حالا کدوم بیشتره کمتر باشه. معمولا اینا رو دیگه تکون نمیدیم، فقط این یه دونه مثلا میذاریم 1 و 5 یا مثلا 1 و دستی سعی کنید وارد بکنید که آروم آروم اضافه بشه، یا مثلا 1 و 1 1.3 مثلا اینجا میتونید تنظیم بکنیم. الان تیکشو بردارم، این در واقع افکتش هم میره. اینجا میتونید کنتراست در واقع اینو خاموش بکنم، کنتراست میتونیم تنظیم بکنیم. مثلا میذاریم 3. ببینید خیلی اون سایه ها زیاد شد. نکن سایه های خیلی بدی ما اینجا داریم چون اصلا تنظیمات فعلا ما انجام ندادیم. مثلا 5 نکن خیلی دیگه همه چی داره افتضاح میشه. 1 میذاریم مثلا 1 و 4 مثلا 1 و 2. ببینید یه همچین خروجی به ما میده که حالا اینجا میتونیم کنتراست در واقع تنظیم بکنیم. گاما هم همینطور نکنی یه ذره صحنه رو بیروحش میکنه اگر بیشتر باشه. اگه کمتر باشه مثلا 8 دهم یکم قوت میده به اون صحنه‌ای که ما داریم. مثلا 1 و 1 معمولا خیلی آروم آروم بری بالاتر، مثلا 9 دهم. گین هم همینطور بچه‌ها. الان میذارم 3. ببینید اون نور رو یه ذره بیشتر میکنه، مثلا 4 یا مثلا میذاریم 5 دهم کمتر میکنه. اون 1 معمولا تو همون 1 همشون اوکی میشه. مثلا آفست چجوریه، مثلا میذاریم 5 اصلا دیگه کلا صحنه رفتش. ببینید یکم اون یه حالت فلت به کار میده، یکم یک دست میکنه کارو که من زیاد استفاده هم نکردم هم نمیکنم چون اصلا به درد من نمیخوره. معمولا یا از ساتوریشن استفاده میکنم یا کنتراست که به نظر من جفتش عالیه. همینجا بچه‌ها میتونیم سایه ها رو، فقط تنظیمات سایه رو میتونیم داشته باشیم. مثلا بگیم آقا سایه های من فقط تغییر کنید، الان فقط ساتوریشن با سایه هاست، یا کنتراست سایه ها رو میتونیم تغییر بدیم. ببینید این خیلی خوبه، با سایه عالیه. این که تنظیمات دیگه هم داره. اینجا میتونیم مکسش رو در واقع شادو مکسش رو بریم بالا پایین بکنیم. این بچه‌ها ناکنید واسه یه کار نهاییه. شما مثلا همه کارتون رو کردید، مثلا اومدید متریال دادید، نورپردازی کردید و همه کار رو انجام دادید، فقط چی میمونه؟ پست پروداکشن کارتون میمونه که با این حرکت راحت میتونید بیاید تنظیم بکنید کارتون رو. که اینجا حالا دوباره هایلایت ها و چیزای دیگر رو میتونید تنظیم بکنید که حالا من به خودتون میسپارم که فقط اینا رو فقط چیز کنید، تست بکنید و لازم نیست حتما بیایید داخل صحنه‌تون داشته باشید، فقط تست بکنید ببینید چیه اصلا اینا. اینجا هم همینطور یه سری افکتایی واسه حالا حالت سینماتیک به شما میده و واسه انیمیشن مخصوصا استفاده میشه که میتونید ازش استفاده بکنید. ببینید در واقع همون الان مثلا این مثلا کار همون شادو رو میکنه، ولی خب یه سری تنظیمات خیلی ریزیه که اصلا برای ما زیاد استفاده نمیشه. و یه سری دیگه تنظیمات داریم که مثلا میتونیم یه پریست آماده بدیم، یه در واقع داخل کار میتونیم استفاده بکنیم که حالا اونا داخل کار بهتون میگم چون حالا اینجا تو این صحنه زیاد استفاده نمیشه. بچه اینجا یعنی این فلش وقتی که میبینی یعنی برمیگرده به حالت قبلی، یعنی دیفالتش برمیگرده که به نظر من خیلی خوبه. و با اینا هم دیگه کاری نداریم فعلا و فعلا به درد ما نمیخوره. فقط این گزینه‌هایی که اینجا بهتون گفتم حالا میتونید یادداشت بکنید، نکنید
لنز به درد ما خیلی میخوره، بلوم و اکسپوژر رو میتونید تنظیم بکنیم. کالر گریدینگ خیلی به درد ما میخوره، میتونید استفاده بکنیم ازش. گلوبال ایلومینیشن، اگه من یک پوینت درست گفتم، خیلی به درد ما میخوره. رفلکشن هم همینطور و رندرینگ فیوچر هم به درد ما میخوره واسه تنظیم رندرمونه که نور و چیزهای دیگر رو میتونیم تنظیم بکنیم باهاش. و اینا دیگه یه ذره مثلا فیلم گرین زیاد استفاده نمی کنیم چون اصلا زیادم جالب نیستن، خیلی زیاد تو کارمون تاثیرشو در واقع نمیبینیم. و همین این چند تا گزینه برای ما خیلی مهمه و از اینا فقط استفاده میکنیم. نکته آخری که بچه‌ها میخوام بهتون بگم، مثلا یه نفر میخواد که بیدارم من اینو میارم اینجا، نکنه الان من ببرم بیرون، خب نور کلا به مشکل میخوره دیگه. خب یه نفر میخواد مثلا این بیرون باشه، مثلا کوچیکم باشه، ببینید مثلا این کوچیک باشه، دوست نداره اصلا داخل دور حجمش باشه، میخواد تو کل ویوپورت این تغییرات اعمال بشه، فقط این آبجکتشو پست پروسس فقط آبجکتشو میذاره. چیکار میتونه بکنه؟ میتونی بیاد INF بزنه و این گزینه رو در واقع فعال بکنه. ببینید تو کل صحنه این تنظیماتی که واسه این پست پروسسه اعمال میشه و ببینید میتونید داشته باشیم که حالا من زیاد توصیه نمی کنم. همین داخل همین صحنه مثلا بیاد اینجا، به نظر من خیلی بهتره. حالا میذارم حالا باشین که همچین صحنه‌ای در واقع ما میتونیم داشته باشیم. حالا اینجا مثلا شما میتونید بیاید یه خروجی بگیرید یا مثلا میتونید بزرگش بکنید اینجا، این کمی رو برید عقب‌تر. یه نورپردازی خوبی داریم ولی خب نهایی نیست دیگه. من جلسه بعدی کامل نور رو بهتون توضیح میدم. میتونیم بیایم اینجا مثلا سفر رو بزرگش بکنیم به این صورت و خیلی راحت دکمه جی رو میزنیم. ببینید جی رو میزنیم اینا کامل همه چی بره و میتونیم بیایم اینجا یه دونه اسکرین شات با همین کیفیت بگیریم که برای ما میاد اینجا. ببینید کامل برای ما یه رندر گرفتش با کیفیت خوب. یعنی شما خب کم کردیم میگه، اونقدر زیاد کیفیت هم نداره که من بهتون بعداً کامل توضیح میدم که چجوری میتونیم رندر نهایی بگیریم که ازش خیلی راحت‌تر استفاده بکنیم. یه سری اینجا بهتون میخوام آبجکت هایی که به نور بستگی داره رو معرفی بکنم و بعد از اونم میریم سراغ نورپردازی صحنه هایی که در واقع میخوام رندر فاینال بگیریم. مرسی از همتون، لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. فعلا خدا نگهدار.